شاهین مدرس، تحلیلگر مطالعات امنیتی و پژوهشگر ارشد مرکز خاورمیانه و نظم جهانی از روم همراه مسنجر مدرس. متشکرم از حضورتون در برنامه. اجازه بدین که از اظهارات وزیر دفاع روسیه شروع کنیم. آقای سرگئی شویگو، اینکه روسیه چاره‌ای جز پیروز شدن در این جنگ نداره و به نظر هم هست با تمام مسیری که در مدت این یک سال و چند ماه طی شد همینطور باشه، چقدر احتمال میدین این اظهارات در نهایت منجر به بروز رفتارهای غیر متعارف‌تر از طرف روسیه در این جنگ بشه، مثل استفاده از بمب‌های ضعیف شده هسته‌ای و غیره؟ درود بر شما. متاسفانه این احتمال میره، به این دلیل که آقای پوتین و روسیه اساساً با دو تا مشکل بسیار عمده روبرو شدن. یک، در داخل بحران مشروعیت هست، به خاطر اینکه اومدن لوجستیک و تمام بودجه کشور و منابع رو اختصاص دادن به این جنگ و جنگ وارد یک مرحله فرسایشی شده و در این حال این باعث ایجاد نارضایتی‌های بسیار زیادی حتی در بین خود مردم روسیه شده و نشان دهنده این هست که هم با اون سیستم دیس اینفورمیشن و پروپاگاندای روسی و اطلاعات نادرستی که همواره در حال فعالیت هست، هم در بسیاری از موارد دیگه نمیتونه به قوت خودش باقی بمونه و مثل قبل اون کارایی رو داشته باشه. و در بعد خارجی این هستش، خب به هر حال ارتش دوم جهان که پیش از این تخمین زده میشد نهایت در عرض 72 ساعت بتونه اوکراین و کیف رو به طور کلی اشغال کنه، الان پس از گذشت تمام این مدت تازه وارد یک مرحله فرسایشی شده. این بحران مشروعیت و این بحرانی که در موقعیت روسیه از نظر بین‌المللی به وجود میاد، خصوصا این که روسیه به شدت تحت تحریم هست، به شدت منزوی تر از پیش شده و کشوری هست که از نظر اقتصادی به نوعی میشه گفت دیگه داره با اون ماکسیموم های فشاری که میتونه تحمل کنه داره دست و پنجه نرم میکنه، باعث ایجاد گفتن این مسئله میشه که روسیه چاره‌ای به غیر از پیروزی نداره. اما اینکه آقای شویگو و کرملین پیروزی رو چه تعریف میکنن باید دید، به خاطر اینکه به نظر میرسه که اوکراینی ها حتی دارن سعی میکنن بخشای از شبه جزیره کریمه رو که پیش از این روسیه به شکل کاملا غیر قانونی رو اون رو به خاک روسیه میشه گفت الحاق کرده بود رو پس بگیرن. ضد حمله ها در شرق و جنوب شرق دقیقا دارن به این سمت پیش میرن، این ضد حمله ها داره به سمت شمال شرق به کوپیانسک میره و همش نشون دهنده این هست که اوکراینی ها تصمیمی مبنی بر این که بخوان تسلیم بشن رو ندارن و این یک بار مضاعف ایجاد میکنه برای روس ها و ممکنه باعث شه که اونها به شکل محدود از سلاح های تاکتیکال هسته ای ضعیف شده بخوان استفاده کنن، در صورت اینکه خصوصا ادامه میشه گفت واریز سلاح های غربی و ادوات غربی به اوکراین ادامه پیدا کنه و این جنگ همواره در مرحله فرسایشی بمونه. اما این به این معنی نیست که اوکراین در اینجا شانسی برای پیروزی نداره. با توجه به نحوه پیشروی اوکراینی ها هر چقدر هم که کند باشه، اما پیروزی های قابل توجهی رو به دست آوردن و میشه گفت دارن سعی میکنن یک کمربندی رو از سمت دریای آزوف به سمت مسیری که میره به سمت شبه جزیره کریمه رو به طور کامل در دست خودشون بگیرن و این برای لوجستیک روسیه میتونه مشکلات بسیار زیادی رو به وجود بیاره. مدرس به پیروزی‌های اوکراین اشاره کرد، اما ضد حمله اوکراین به طور مشخص در ماه‌های اخیر چندان موفق عمل نکرد تا جایی که ما شما می‌دونیم. چقدر احتمال می‌دید این حملات در واقع به نوعی پاسخی جامع‌تر یا آمادگی برای پاسخی جامع‌تر به این ضعف از طرف اوکراین باشه؟ ببینید، چنین احتمالی وجود داره. درسته که اوکراین به پیشروی‌های بسیار پیروزی‌های بسیار زیادی دست پیدا نکرده، اما یک پیشروی ممتدی رو داشته و شما وقتی که شرایط رو بررسی می‌کنید که به ازای تقریبا میشه گفت هر یک کیلومتر پیشروی چیزی در ازای 8 ساعت داره ارتش اوکراین وقت می‌ذاره، برای هر یک کیلومتر پیشروی چیزی در حدود 1000 مین رو مجبور هستن که خونسا کنن و یک تراکم بسیار بسیار بالایی هستش و همچنین استفاده از دراگ سوتی دندان اژدها که هرم‌های بتونی هستن که اینها رو در خاک کار گذاشتن روسا، همه اینها دارن مسیر رو برای اوکراین به مراتب سخت‌تر می‌کنن. با فرا رسیدن فصل سرد به نظر میرسه که اوکراینی ها همچنین با دریافت سامانه های جدید از جمله این سامانه ومپایر که میتونه به اونها بسیار کمک کنه در زمینه پهپادها، میتونن پیشرفت های خوبی داشته باشن. متشکرم از شما. شاهین مدرس، تحلیلگر مطالعات امنیتی و پژوهشگر ارشد مرکز خاورمیانه و نظم جهانی از روم.